من نگاره بازارعلی خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 51 ناحیه فردوسی می باشم. من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی من در نامیناسیای خواندن و اجرا کردن اشعار شاعران کلاسیک تاجیک اشتراک کردم و به دور شهری راه یافتم. زیاده از 60 غزل، 100 رباعی و چند 300 مصرع پارچه از داستان‌ها اجرا کردم. غزل از استاد سعدی شیرازی. ای ساربان آهسته ران کآرام جانم می رود، آن دل که با خود داشتم با دلستانم می رود. من ماندم مهجور از او، بیچاره و رنجور از او، گویا که نیش دور از او در استخوانم می رود. محمل بدار ای ساربان تندی مکن با کاروان، کز عشق آن سروی روان گوی روانم می رود. در رفتن جان از بدن گویند هر نوع سخن، من خود به چشم خویشتن دیدم که جانم می رود. سعدی فغان از دست ما لایق نبود ای بی وفا، طاقت نمی آرم جفا کار از فغانم می رود. من نگاره بازارعلی خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 51 ناحیه فردوسی می باشم. من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی من در نامیناسیای خواندن و اجرا کردن اشعار شاعران کلاسیک تاجیک اشتراک کردم و به دور شهری راه یافتم. زیاده از 60 غزل، 100 رباعی و چند 300 مصرع پارچه از داستان‌ها اجرا کردم. غزل از استاد سعدی شیرازی. ای ساربان آهسته ران کآرام جانم می رود، آن دل که با خود داشتم با دلستانم می رود. من ماندم مهجور از او، بیچاره و رنجور از او، گویا که نیش دور از او در استخوانم می رود. محمل بدار ای ساربان تندی مکن با کاروان، کز عشق آن سروی روان گوی روانم می رود. در رفتن جان از بدن گویند هر نوع سخن، من خود به چشم خویشتن دیدم که جانم می رود. سعدی فغان از دست ما لایق نبود ای بی وفا، طاقت نمی آرم جفا کار از فغانم می رود. من نگاره بازارعلی خواننده صنف 10 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 51 ناحیه فردوسی می باشم. من در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی من در نامیناسیای خواندن و اجرا کردن اشعار شاعران کلاسیک تاجیک اشتراک کردم و به دور شهری راه یافتم. زیاده از 60 غزل، 100 رباعی و چند 300 مصرع پارچه از داستان‌ها اجرا کردم. غزل از حافظ شیرازی. روز وصل دوستداران یاد باد، یاد باد آن روزگاران یاد باد. این زمان بر کس وفاداری نماند، آن وفاداران و یاران یاد باد. کامم از تلخی غم چون زهر گشت، بانگ نوشی باده خواران یاد باد. گرچه یاران فارغند از یاد من، از من ایشان را هزاران یاد باد. مبتلا گشتم در این بند و بلا، کوشش آن حق گزاران یاد باد. راز حافظ بعد از این ناگفته ماند، ای دریغا رازداران یاد باد.